بسم الله الرحمن الرحیم. مطبوعات عزیز کشور و مطبوعات خارجی بسیار خوش آمدین به مجلس امروز ما. جای بسیار خوشحالی است که جناب ما راسموسن سکرتر جنرال محترم ناتو باز هم به افغانستان تشریف آوردن. قسمی که در کنفرانس های مطبوعاتی قبلی ما و جناب خدمت شما عرض کردیم. جناب ایشان نه تنها به حیث سکرتر جنرال ناتو بلکه به حیث صدر اعظم وقت دنمارک دوست افغانستان بودن و همکار افغانستان بودن. امروز ما و جناب ایشان در تمام موارد مهم روابط بین افغانستان و ناتو و کشورهایی که در چوکات ناتو ولی بیرون از ناتو با ما همکاری دارند صحبت کردیم. دیدگاه های ما با هم به صورت واضح و روشن گفته شد. افغانستان در حالی که از مساعدت ناتو در چند سال گذشته بر تربیت و تقویت نیروهای امنیتی متشکر میکنه و افغانستان در حالی که از پروسه انتقال نه تنهایی که حمایت میکنه بلکه خواستارش است و با آرزوی عزیز که پروسه انتقال به زودترین فرصت و به زمانش تکمیل شود و بعد از او خصوصا بعد از سال 2014 رابطه بین افغانستان و ناتو و کشورهای دیگه که میخوان با افغانستان همکار باشند از طریق روابط دوجانبه با افغانستان عیار شود به صورتی که دیدگاه های افغانستان و منفعت مردم افغانستان در او واضح شده باشه و تقاضا و منفعت افغانستان در او سنجیده شده باشه. صحبت بسیار مفصلی داشتیم. خوشی موضوعی است که جناب ما سکرتر جنرال ناتو اظهار کردند که هم ناتو باعث یک ارگان جهانی و هم کشورهای زیادی علاقه‌مند ازی هستند که در افغانستان بعد از 2014 حضور کمکیشان، حضور مساعدتشان به افغانستان داشته باشند و آرزوی ایره که به همراه مردم افغانستان کمک خود ادامه بدن در ایشان واضح دیده میشه. البته افغانستان از این آرزوی نا و از دید مثبتی که به افغانستان دارن قدردانی میکنه و تشکر میکنه و افغانستان آرزوی از این داره که با ناتو و با کشورهای مختلفی که در چوکات ناتو میان هم به صورت مجموعی و هم به صورت فردی توافقات را داشته باشه تا در منفعت هر دو جانب سنجیده شده باشه. بازم از جناب ایشان تشکر میکنیم. البته ناگفتن مانه که در موارد مختلف منطقه و مسائل تروریسم و پناهگاه های تروریسم و که ملت افغانستان از حملات تروریسم رنج بردن و قربانی بزرگی را متحمل شدن صحبت های مفصلی شد و بعد از این پرس کانفرانس ما با جناب ایشان در سر ضیافت نان چاشت صحبت خود ادامه میدیم. از جناب ایشان بازم تشکر میکنم از دید نیکشان و آرزوهای خوبشان برای مردم افغانستان و تشریف آوریشان به کابل تکرارا به همراه هیئت مایتیشان خوش آمدید میکنیم. Thank you very much. I'm very happy to be here with you again, Mr. President, and to look at how far Afghanistan has come. 2 years ago, this month, the transition to Afghan security responsibility began. And in less than 2 years from now, Afghan troops and Afghan police will be fully responsible for Afghanistan's security. 2 years ago, the Afghan forces were only in the lead in the Kabul area. Now they are taking the lead in areas where
87% of Afghans live. At the same time, they have grown more capable, more effective, more confident. Compared with this time 2 years ago, they are better trained, more experienced, and there are 75,000 more of them. This steady progress has come despite great challenges and at a great cost. Some of your forces have made the ultimate sacrifice. We pay tribute to their courage, their professionalism, and their determination. In the next few months, the Afghan forces will take the lead for security right across the country. Every province, every district, every village and valley. This is a great responsibility, but Afghanistan's forces have shown they can rise to the challenge, and they will continue to have our support. Let there be no doubt, our commitment is certain to the end of transition and beyond it. NATO will stand by you. Mr. President, you were with us at our summit in Chicago last year when we agreed to work towards establishing a new NATO-led mission to provide training, advice, and assistance after 2014. That mission will be called Resolute Support because our support for Afghanistan remains steadfast. The whole international community has made an unprecedented commitment to support a stable and democratic Afghanistan. And I'm confident that the international community will live up to its commitments, just as we expect the Afghan government to live up to its commitments. But the future of this country is in the hands of the Afghan people. Only Afghans can shape that future. Exactly. I met earlier today with a group of young leaders from across Afghanistan. These young men and women come from many places and walks of life. But they all have a clear vision for the future. They all share the energy and determination to make that vision real. And I was inspired by that meeting. Their message was, this is our country and we are building it. Next year's elections are your opportunity to choose the future you want. That is your sovereign right. It is your sovereign role. And it is your sovereign responsibility. It will be vital that these elections are inclusive and that the process and the outcome are acceptable to the Afghan people. And it will be vital to make sure that the Afghan government continues to deliver on its commitment to strengthen the rule of law, fight corruption, and uphold human rights, including the rights of women. Because that will be key to maintain stability within Afghanistan and support within the international community. No doubt there will be challenges ahead, but no doubt Afghanistan
with the support of its friends and partners, can do it. Thank you, Mr. President. Welcome, sir. تشکر. شکیلا ابراهیم خیل هستم از تلویزیون طلوع. نخست آقای سرمشی ناتو را به افغانستان خوش آمدید میگم با هیئت همراهشان. پرسشم از شما است که نشستی که شما در کشور در لندن داشتین، نشست سه جانبه، البته اونجا مقام های پاکستانی توافق کردن بر یک نشستی که بین علمای هر دو کشور به خاطر تامین صلح و ثبات در افغانستان و پاکستان باید راه اندازی شود. اما وقتی که خواستن گام های عملی به خاطر برگزاری نشست برداشته شد، اونا از شرکت در این نشست خودداری کردن. شما پیامتان چیست؟ آیا حالا هم مطمئن هستین که پاکستان صادق نیست در کار صلح و ثبات یا در تامین صلح و ثبات در افغانستان؟ و همچنین مشاور یکی از معاونین شورای امنیت اعلام کردند که باید کسایی که حامی هراس افغان هستند باید نامشان در فهرست سیاه گرفته شود که اونا از تروریست‌ها حمایت میکنند که از سازمان استخباراتی پاکستان نام بردن. آیا این موقف حکومت شما است؟ شما هم خواستار امی هستین یا خیر؟ و سوال من از اینایی است که اینا که حمایت میکنن از نیروهای امنیتی افغان و از حکومت افغانستان بارها گفتند که جنگ در افغانستان نیست، لانه های هراس افغانان در آن سوی مرزهای افغانستان است، در پاکستان است و اونا به گونه علنی اعلام میکنن که ما کار طالبان مشروع است، یعنی طالبان را عملکردشان در برابر حکومت افغانستان در برابر نظامیای افغانستان مشروع میدانند. شما عملکردتان در برابر لانه های هراس افغانان، در برابر تروریستایی که در آن سوی مرزاست، در برابر کشورهایی که حمایت میکنند بعد از این چی خواهد بود؟ آیا فشار وارد خواهد کردین؟ چی خواهد کردین؟ تشکر. First of all, I strongly condemn the statements that suicide attacks are legitimate. Nothing can justify such terrorist attacks. Let me stress that. So I strongly condemn such statements. Next, we have repeatedly urged the Pakistani government and the Pakistani military to step up the fight against terrorism and extremism in the border region between Pakistan and Afghanistan. We need a positive engagement of Pakistan if we are to ensure long-term peace and stability, not only in Afghanistan but in the region. And I think time has come for the Pakistani leadership, the military leadership as well as the political leadership, to realize that it is in their self-interest to ensure a peaceful development in Afghanistan. بله، در کنفرانس که ما در انگلستان داشتیم در اقامتگاه دهاتی یا علاقی صدراعظم محترم انگلستان، حکومت انگلستان، آقای کامرون صدراعظم انگلستان، با بسیار مدبریت و حسن نیت مجلس بین ما و پاکستان برگزار کردند و در این مجلس اگرچه در مواردی که ما انتظار داشتیم و به گونه‌ای که افغانستان انتظار داشت به نتیجه نرسیدیم، ولی در یک مورد مشخصی که برگزاری کنفرانس علمای افغانستان و پاکستان بود، توافق بری شد که تا 15 مارچ همین سال ماهی که دیگه هستیم این کنفرانس در کابل برگزار شد. هیئت افغانستان قبلا تعیین شده بود، بعد از برگشت ما هیئت حکومت پاکستان هم تعیین شد و هیئت ما به پاکستان تشریف بردن، اونجا با آنها صحبت کردن و نتیجه ای شد که جانب پاکستان هم به کابل در روزهای 21 و 23 ماه فوریه به افغانستان بیاین و اینجا با ما صحبت داشته باشن و ترتیبات کنفرانس در کابل بعداً کمی حالات می روزا باید برگزار میشد بگیرن. تعداد نفر تعیین شد و چگونگی آجندا تعیین شد
علمای پاکستان از علمای ما خواسته بودند که به این کنفرانس طالب هم باید دعوت شوند و علمای ما پذیرفتند و شورای صلح پذیرفت و ایران هم شد که طالبا را خوش آمدن به این کنفرانس حضور پیدا کنند. ولی متاسفانه دیدیم که نه تنها که کنفرانس برگزار نشد، قدم عملی به جلو گذاشته نشد، بلکه رئیس شورای علمای پاکستان که رهبر هیئت پاکستان بود، رئیس هیئت پاکستان بود و توسط وزارت خارجه پاکستان معرفی شده بودن به ما رسما، اونها با عوض اینکه کنفرانس ترتیبات چه بگیرن اعلان کردن که در افغانستان انتحار جایز است و خوب است. طبعا که مردم افغانستان از این نتیجه خود میگیرن و طبعا که ما میبینیم که گام عملی به طرف مبارزه علیه تروریسم برداشته نمیشه، در حالی که ایران داریم میبینیم متاسفانه که خود پاکستان ملتش داره در آتش تروریسم میسوزه. حوادث کویته بر مردم هزاره ما، حوادث دیشب کراچی بر مردم تشیعی اونجا و قتلها و کشتارهایی که در صوبه خیبر پشتونخوا در پاکستان میشه و در مناطق قبایلی پاکستان میشه، اینا نه تنها که مایه تاسف ملت افغانستان هستند، بلکه با وضوح نشان میده که داره حالت از کنترل همگی بیرون میشه و اینا ما به خیر نه پاکستان میدانیم که نه به خیر افغانستان میدانیم نه به خیر منطقه میدانیم. افغانستان آرزوی مبارزه صمیمی و حقیقی را علیه تروریسم داره و افغانستان خیر اندیش مردم پاکستان است و آرزویش است که حکومت پاکستان به همراه ما این درک کنند که هر دو مردم دارن در آتشی که افروخته شده میسوزند و در خاموش کردنش نقش دولت پاکستان نقش اساسی است و مهم است. پس ما از اظهارات اخیر رئیس شورای علمای پاکستان سخت متاثر هستیم و ای که انتحاری اینا جایز میدانند و از زبان اینها شنیدیم که جایز است. پس ما را به تمام معنا به حقایقی که قبلا داشتیم ولی روشنی سرشنان داشته بود از زبان خودشان شنیدیم. امیدوار هستیم که وضع تغییر کنه و به عقلانیت برگرده. خب طبیعی است که مجادله علیه تروریسم یک مرام انسانی است، مرام تمام انسان هاست. مبارزه علیه تروریسم به خیر انسان هاست، به خیر تمام ادیان است، خصوصا به خیر مسلمان هاست، چون مسلمان ها از هر دین دیگه کرده و باز مردم افغانستان و پاکستان در این خطه از هر مردم دیگه که قربانی شدن. طبیعی است که اونایی که تشویق تروریسم میکنن و پشتیبانی تروریسم میکنن و برای قتل و کشتن زن و چوچه و اولاد مردم تبلیغ میکنن باید در لیست سیاه اخلاقیات جهان گرفته شود، نه تنها که در لیست سیاه عملیات خلافشان گرفته شود بلکه در لیست سیاه اخلاقیات جهان گرفته شود. یک بی‌حرمتی به کرامت انسان است که طفل زن مردم به تروریسم قابل قتل بدانند. Dylan Welch from Reuters. I was just wondering in your conversation this morning whether any of the recent incidents in Kuna or Wardak were raised, and if so, what was discussed? This is an issue between us and the United States, and we have raised it with the U.S. Government here, with the commander of the U.S. forces. We had a meeting the other day on this with John Dunford and the U.S. ambassador. The United States government is investigating the issue on its own, and we hope that that will be shared with us very soon. Of course, you already know the position and the demand of the Afghan government.
From Radio Azadi, Mr. Secretary, first of all, welcome to Afghanistan. My question is about, there are some reports about disagreement between NATO and Afghanistan Ministry of Defense on handover of security installations or facilities of NATO in Afghanistan. It has been said that NATO doesn't want to hand over these facilities to Afghan government because NATO say that Afghan forces have a low quality to keep these facilities. I want to have your comments on this. Thank you. رئیس صاحب تبصره شما را میخوام در این مورد. This issue should be seen as part of the overall transition or transfer of lead responsibility to the Afghan security forces. Actually, some military facilities have already been handed over to Afghan authorities, and I would foresee more such facilities to be handed over in the future. But of course, you also point to an aspect that is important. We negotiate with the Afghan authorities to make sure that such handover can actually also be managed afterwards. There are some economic aspects, there are technical aspects, there are educational aspects. We have to make sure that once a facility is handed over, it can also be managed in an effective way, and that it won't burden the Afghan government unnecessarily, because you have a lot of things to spend money on. For instance, it's important to provide sufficient amount of funds to make sure that Afghan security forces can actually operate to the benefit of the Afghan people. And if resources are then bound in concrete buildings, things, that may actually occupy too many resources. If your security forces that are supposed to protect your people, they are to stay and guard military facilities that are not necessarily well suited for a specific purpose, then I think it's a waste of resources. So that's why we are in a very close dialogue with Afghan authorities as to how and as to whether such facilities should be demolished or actually handed over in a way that ensures that the Afghan security forces can provide effective security for the Afghan people. That's the purpose. خب ما طی یک برنامه سنجیده شده از قبل توسط وزارت دفاع و داخلی ما، زیادتر وزارت دفاع افغانستان با ناتو، با دولت امریکا در تماس هستیم برای انتقال تأسیساتی که اینا به دست دارن و جایی که ما قابل ای بداریم که باید به تأسیسات عسکری ما بدل شود و یا پلیسی ما بدل شود نگاه بداریم. جاهایی را که به تأسیسات ملکی بدل شود به اونا میسپاریم و در جاهایی که ضرورتی نیست و دشتی است و زیای پول و وقت نهادهای امنیتی ما میشه اونجا طبیعی است که نمیخوایم که پول ما زیاد شد. پس ما با یک دید کاملا عملی و سنجیده شده از قبل با ناتو در این مورد به تماس هستیم. عابدم شمشاد تلویزیون رئیس یو سوال له تاسو نه لرم او یو د خغلی د ناتو د سرمنشینه د تاسو می سوال دی چې دغه ژمنې چې ناتو یې کوي د افغانستان سره یو څه هغه چې ژمنې کیږي د افغان ځواکونو سره د دوی مرستې څه چټک نه دي. افغان ځواکونه په نږدې کې د ټول افغانستان امنیتي چارې په لاس کې واخلي، خو تر اوسه پورې چې ناتو کومې ژمنې کړي دي تر اوسه پورې افغان ځواکونه په عصري او د ورځې په هغه ضرورت وسلو باندې سنبال نه شولو. په دغه برخه کې ستاسو تشویش څه دی او دوی ژمنه څه کوي په نږدې کې به افغان ځواکونه د افغانستان ټول امنیتي چارې په لاس کې واخلي؟ تر اوسه پورې دوی چې کومې ژمنې کوي د عمل په ډګر کې هسې څه نه لیدل کېږي. صحیح دی.
د افغانستان دولت د ډیرو کلو راهیسې هم د ناټو د ځینو هیوادو سره د ټول سره نه، البته دا خبرې موږ په خپله د ناټو سره د یو ارګان په توګه نه دي کړي. دا بحث زیاتر د هیوادو سره سوی دی او اول مو دا بحث د امریکې د حکومت سره کړی دی. کله چې جنرال صاحب وردګ وزیر دفاع او بسم الله خان لوی درستیزو دا بحث مو د امریکې سره کړی دی. نن چې بسم الله خان وزیر دفاع دی هم دا بحث د امریکې سره ادامه لري. افغانستان ځینې مشخصې خاصې غوښتنې د خپلې قواو د تجهیز په حصه کې لري. هغه بحث ته موږ ادامه ورکوو. البته اختلاف د نظر موږ په دې کې لرو. افغانستان یو څه غواړي او د دوی د نظره افغانستان بل څه ته ضرورت لري. په هغه کې موږ تر اوسه توافق نه رسېدلي، خو څه چې دوی راکوي هغه موږ د سپما دپاره غواړو، ردوو نه، خو څه چې موږ غواړو او زموږ د نن او د سبا لپاره پکار دي پر هغه غوښتنو کلک ولاړ یو او ادامه ورکوو. څه د دوی په مرسته وي، څه زموږ د خپلو منابعو او د خپل عاید څخه وي. نو دا د ښاغلي سکرټر جنرال سره په دې خبره کړې نه ده، ولې چې د دوی مسؤلیت زیاتر د عمومي پالیسي د ناټو دی، نه د مختلفو هیوادو د تجهیز او تمویل مسله. You got the question, Mr. Secretary General? I think that's a question for you. That's sufficient. I think it was for you as well. Yeah, let me add something afterwards. Yeah. سپاسگزار هستم. من بشیر قاسمی خبرنگار تلویزیون یک هستم. جناب رئیس جمهور، اظهارات اخیر رئیس شورای عالمی پاکستان یک تجاوز آشکار بر افغانستان دانسته میشه و شما همون رقمی که سوگند وفاداری به افغانستان یاد کردین، عالی تجاوز آشکار و گنجانیدن سازمان آیسای پاکستان در فهرست سیاه چرا رسما در شورای امنیت سازمان ملل متحد ابلاغ نمیکنین؟ یک مسئله گپ. دوم، جناب رئیس جمهور، شما اخیراً دست کم 5 نفر در کمیسیون مستقل انتخابات تعیین کردین. گفته میشه اکثر اینا کسایی هستند که در گذشته در انتخابات به شما کار کردن. کمیشنرها منظور. معاون کمیسیون جناب رئیس جمهور، 3 کمیشنر، آزیتا، رفعت، هاشم، فولاد، غلام دستگیر، آزاد. برادر. ما هیچ تعیینات نکردیم در کمیسیون انتخابات. کی گفته؟ سوار به معلومات هستی. سر آیسا میخواستم پاسخ شما بگیرم. حالا بخاطر همزمان از سازمان ناتوی پرسش دارم که چی گام های عملی به خاطر گنجانیدن فهرست سیاه گنجانیدن آیسای در فهرست سیاه سازمان ملل متحد میبردارند؟ سپاس. Yeah, well, my answer to that is very brief because NATO is not in the business of listing or blacklisting organizations. So NATO as an organization doesn't deal with that. But as I said earlier today, I expect full and positive engagement of Pakistan when it comes to ensuring long-term peace and stability in the region. And of course that includes all institutions and authorities in Pakistan. Now let me add to the previous question that obviously it's in our interest to see the Afghan security forces fully capable to take full responsibility for the security all over Afghanistan by the end of 2014 when the current ISAF combat mission ends. And obviously that also includes the necessary equipment. As the President indicated, this is primarily an issue between Afghanistan and individual NATO allies, because it is for individual NATO allies to provide such military equipment. And I know that a lot has already been done. I know that more will be done, of course with a view to ensuring that the Afghan security forces are well equipped to address what is the real challenge when it comes to security in Afghanistan. تشکر خدا مرال مننه.